داریوش همایون یکی از درخشانترین چهره‌های تاریخ مطبوعات ایران است و من تردیدی ندارم که نام ایشان در تاریخ مطبوعات ایران در یک جای والا و ارزشمندی حفظ خواهد شد. یادش بخیر. و چه کسی بهتر از یک همکار مطبوعاتی، شخصی که هم نسل داریوش همایون بوده، شخصی که در همون عرصه قلم زده، سخن گفته و سالها با هم در بعضی مطبوعات همکار بودند. دوست و همکار مطبوعاتی جناب آقای مهدی قاسمی. در مجلسی که به یاد و یادگار داریوش همایون تشکیل شده، واقعا جز درباره اندیشه و جز درباره اخلاق چه میشه گفت و چه باید گفت؟ بحث من درباره اندیشه است و روابطش با داریوش همایون در طی سالهای درازی که با هم دوستی داشتیم. و اما گفتگو در این موضوع با حضور متفکرانی که من در گوشه و کنار این سالن میبینم بسیار دشوار است و کمی جسارت میخواد، ولی به هر حال این پیل رو من به تنم میمونم. صحبت از اندیشه است. قریب 2500 سال است که در محافل اندیشگری جهان این بحث مطرح است که انسان کیست؟ نوعیت انسان چیست؟ مشخصه انسان چیست؟ آنچه انسان رو در این عالم هستی وسیع مشخص میکنه و تعریف میکنه چیست؟ 2500 سال است درباره این صحبت شد. اولین کسی که در این باره صحبت کرده است شاید ارسطو بوده باشد که میگوید انسان حیوان ناطق، حیوان سخن میتواند. در قرن 19 متفکر دیگری پیدا شد و تعریف عالمانه تری ارائه داد. گفت انسان حیوان افزار ساز است، ابزار می سازد برای اینکه کمبودهای تولیدی خودش رو جبران بکنه. اما این رو به پای ناسیونالیسم افراطی بنده نگذارید. من ناسیونالیست افراطی نیستم، ناسیونالیست هستم اما افراطی نیستم. اجازه بدید عرض کنم که یکی از بهترین منطقی ترین، جامع ترین، شامل ترین تعاریفی که درباره انسان داده شده از سوی جلال الدین محمد بلخی معروف به مولوی است. ای برادر تو همه اندیشه ای، ما بقی تو استخوان و ریشه ای. انسان و اندیشه است. قریب 50 سال است و 50 سال بود که با داریوش همایون رابطه پیدا کردم. از آشنایی شروع کردیم و به یک دوستی مخلصانه رسیدیم. در تمام این دوران 50 سال اجازه بدید با صراحت بگویم موارد بسیار
بود که ما اختلاف نظر پیدا می‌کردیم، ولی بازتاب این گفتگویی که میان ما در میگرفت به من نشان میداد که داریوش همایون یکی از نمایندگان برجسته اندیشه و اندیشگری است. اختلاف نظر، همونطور که از دوستان فرمودند، به خصوص دکتر عالیخانی، اختلاف نظر رو مایه دشمنی نمیدونست، بلکه به عقیده من تا اون جایی که با داریوش همایون ارتباط داشتم، او اختلاف نظر رو جزئی از طبیعت بشری میدونست. اگر انسانها قرار باشد همه یکسان فکر بکنن، اون یک جامعه مرده‌ای در مقابل ما تصویر خواهد شد. بنابراین او به اختلاف عقیده و اختلاف نظر باور داشت. به خلاف بعضی از متعصبین هیچگاه معتقد به این نبود که طبیعت یا خدا همه حقایق رو در سینه او جاسازی کردن. یک چنین اعتقادی نداشت. به همین دلیل با سعی صدر، با تمام هوش و حواس روشن در کنار مخالف عقیدتی خودش می نشست و با اون مجادله می کرد متمدنانه. تو حق داری عقیده خاص خودت رو داشته باشی و من هم حق دارم که عقیده خاص خودم رو داشته باشم و چه بهتر که بیاییم این دو رو داد و ستد بکنیم. در این داد و ستد هست که حقایق بزرگ روزگار کشف خواهد شد. داریوش همایون با این برداشتش در مقابل مفهوم و جوهری اندیشه یک کشف بزرگی هم کرد و اون به خصوص در این 30 سال اخیر است که مصیبت جانگیر نصیب همه ما ایران شده است. من میدیدم داریوش با تمام قوا، با تمام قدرت عقلی خودش و قدرت نقلی خودش کوششی دارد که بگوید دوستان، غیر دوستان، همشهریان، هموطنان، ما می توانیم با هم اختلاف نظر داشته باشیم، ولی به فصلی رسیده ایم که این اختلاف اندیشه مسئله روز ما نیست. مسئله روز ما خود اندیشه است که به زندان رفته. مسئله اساسی ما آنچه را که ما بر سرش دعوا و دعوی داریم اون از زندان بیرون بکشیم. اون وقت می نشینیم با هم دیگه درباره آزادی اندیشه صحبت کنیم. خود اندیشه در زندان است، اون رو بیرون بیاریم. این بود که من همواره در عین اختلاف نظرهایی که گهگاه میان ما در میگرفت، این عظمت فکری رو در اون میدیدم که او کوششی دارد تا بلکه این معضل و مشکل روز رو حل بکنه. از طریق چه؟ از طریق این که کسانی که در افقهای سیاسی مختلفی قرار گرفتند به نحوی از انهاب رسالت روزشون آگاه کنند، که رسالت روزشون این بود که آقا خود اندیشه، نفس اندیشه در زندان است، اینه بیرونش بیاریم، وگرنه اختلاف اندیشه، داد و ستد اندیشه جزء طبیعت بشر. ای برادر تو همه اندیشه ای، ما بقی تو استخوان و ریشه ای. به همین دلیل هست که من یک بار که از من دوستمون آقای مختار سوال کرد بود که در مورد همین واقعی از دست دادن این عزیز که نظر شما، نظر بنده در این باره چی؟ گفتم به عقیده من اتفاقا داریوش همایون یه دموکرات بود، چون سخن از دموکراسی و دموکرات بودن در روی کاغذ و یا به زبان اونقدرها دشوار نیست.
دشواری اونجاست که انسان بخواهد در منزل خودش با همسر خودش و دوست خودش و مخالف خودش چجور معامله بکنه. دموکراسی یعنی این. و داریوش همایون با همه اختلاف نظرهایی که با مخالفان خودش میتوانست داشته باشد و داشت، هیچگاه همونطور که دکتر عالیخانی عزیز مطرح کردند هیچگاه مخالفت مترادف معنای دشمنی نمیگرفت. به عکس معتقد بود که تبادل نظر میان افکار متفاوت جزئی از حیات بشری است و اگر این را از بشر بگیرن بشر که چیزی ازش باقی نمونده. من همیشه در زندگیم این سخن معروف ولتر رو به یاد دارم که وقتی گفته بود ای برادر، من با افکار و عقاید تو مخالفم، اما حاضرم جان خودم رو بدهم که تو بتوانی افکار خودت رو مطرح کنی. من سایه این فکر رو در مغز داریوش همایون میدیدم. اهل پرحرفی نیستم، به همین دلیل است که معتقدم فقدان او ضایعی است برای جامعه اندیشگری ایران. مردی که کوشش داشت با تمام نیروی خودش به خستگی ناپذیر، چون این مرد از دوران نوجوانی همونطور که دکتر عالیخانی مطرح فرمودن از دوران نوجوانی وارد حوزه های عرصه های سیاست شد، اما به این نتیجه رسید که باید برای دفاع از آزادی اندیشه هر چه داریم مایه بگذاریم. چرا اگر این آزادی به دست نیاید ما مجسمه ها و ربات های پیش نیست. یکسان فکر کردن آدم ها دلیل بر اصالت آدم بودن نیست. برعکس آزاداندیشی اجازه به رقیب دادن، اجازه به متفکر مقابل دادن که او هم آزادانه نظایر خودش رو مطرح بکند، اون معیار و مقیاس آدمیزاد بودن هست. به همین دلیل است که من معتقدم رفتن داریوش ضایعه بود و جز این حرفی ندارم که بگویم یاد و میراث و یادگار فکری او هرچند با او می توانستیم اختلاف نظر داشته باشیم پایدار باشه. از این